سالگرد واقعی خونین 18 تیر برای درک مثبت و اهمیت مبارزات دانشجویی در تحولات سیاسی ایران لازم است که 3 نقطه از 16 آذر 1332 و انقلاب به اصطلاح فرهنگی 1359 و 18 تیر 1378 اشاره کنیم. بسیار هم روزهای خونین که داغ ننگ آنها هرگز از چهره رژیم‌های پهلوی و خمینی زدوده نخواهد شد. اما حمله به دانشگاه و کشتار دانشجویان مبارز در حقیقت نشان از ضدیت هر دو رژیم شاه و شیخ به مثابه دو روی سکه در خدمت اهداف سرمایه‌داری جهانی با پایگاه علم و اندیشه مدرن و آگاهی و رابطه مستقیم آن با رشد آگاهی سیاسی و بالندگی جامعه است. در طی 25 سال کشتار سرکوب مبارزان و دانشجویان توسط رژیم شاه در مقطع قیام 1357 این بار عوامل جهل و جنون اسلامی به رهبری خمینی با ترفندهای پیچیده سرمایه‌داری جهانی با بازیگران ظاهر و پنهان داخلی و خارجی توانست به حرکت اعتراضی توده‌ها علیه رژیم سلطنتی در نمود سازماندهی و رهبری منسجم آگاه کارگری سوار شد و این نبود جز از کشتار مبارزان کمونیست توسط رژیم شاه. خمینی که به خوبی متصمیم مبارزاتی دانشگاه‌ها به مثابه کانون پرورش آزادیخواهان آگاه بود، در پس کنترل اعراب‌های سرکوب رژیم شاه در 23 خرداد 1359 دستور به راه انداختن ستاد سرکوب مراکز علم و دانش و دانشگاه‌ها را تحت نام انقلاب فرهنگی صادر کرد که بعدها به نام شورای عالی انقلاب فرهنگی تغییر یافت. افرادی که در این شورای ضد فرهنگی حضور داشتند نشان دهنده اهداف شوم این به اصطلاح شورای عالی فرهنگی انقلاب فرهنگی جلال‌الدین فارسی، علی شریعت مداری، حسن حبیبی، با هنر، ربانی املشی، صادق زیباکلام، عبدالکریم فروز، احمد احمدی، داوری، پورجوادی، عارفی، نجفی وزیر علوم. ابعاد وحشتناک این جنایت و سرکوب چنان وسیع و گسترده است که حرکت دانشجویی و اصولا مراکز علمی و دانشگاهی کل ایران هنوز نتوانستند از زیر ضربه آن کمر راست کنند و حرکت ضد امپریالیسم زحمتکشان ایران را به سکون کشاند. در روز 31 فروردین سال 59 حمله به دانشگاه‌ها آغاز گردید و پس از 2 روز حمله وحشیانه اوباش حزب اللهی و کمیسیون‌ها و امنیتی‌ها در دانشگاه تهران 349 دستگیر، 2 کشته در دانشگاه مشهد، 359 نفر دستگیر در دانشگاه شیراز، 300 نفر دستگیر گردید. روز سه‌شنبه 2 اردیبهشت رئیسان در رأس ماموران امنیتی به اوباش حزب اللهی قاطعانه وارد دانشگاه تهران گردید. در رشت هادی غفاری به همراه امامی کاشانی و انصاری استاندار کریمی دادستان روز سوم به کمک اوباش حزب اللهی به دانشگاه حمله کردند و 7 دانشجو جان باخت و صدها تن زخمی و دستگیر شد. در اهواز احمد جنتی مرحومه در پی توطئه اجرای نماز جمعه در زمین دانشگاه و ایجاد درگیری تعداد 5 تا 7 دانشجو کشته و صدها مجروح به جان گرفت. روز 4 اردیبهشت در اثر تیراندازی پاسداران به سوی خانواده‌های دانشجویان زندانی در مقابل شهرداری اهواز 3 نفر کشته و 26 نفر زخمی شدند. در پی این حادثه روز 12 اردیبهشت احمد معظم، حفیظ دانیالی، دکتر نرینیسا، مسئول ربیعی، غلام حسین صالحی، اسدالله خرمی در یک محاکمه چند ساعته محکوم و تیرباران شدند. برخی اسامی کشته شده‌های دانشگاه جنبشاپور به شهر زیر است: غلام سعیدی، فرزانه رضوان، جبرائیل هاشمی، حمید درخشان، طاهره حیاتی. با توجه به تعداد دانشجویان و اساتید در قبل بعد از جنایت هولناک به اصطلاح انقلاب فرهنگی میتوان به ابعاد فاجعه پی برد. 174,217 نفر قبل از بسته شدن دانشگاه‌ها تعداد دانشجویان به 117,148 نفر در بازگشایی در سال تحصیلی 61-62